بعد به این شات میریم ویدیو اون انتخاب میکنیم، یه کپی ازش میگیریم، روی گزینه سویچ میزنیم، بعد کات اوت و حالا باید بریم به استوری فوند، متن دلخواهمون رو بنویسیم، فونتمون رو انتخاب کنیم و ذخیره کنیم. به این شات برمیگردیم به قسمت پیپ میریم، متنی که نوشته بودیم رو و ذخیره کردیم رو انتخاب میکنیم و اضافه میکنیم، سایزش رو به دلخواه بزرگ میکنیم، کوچیک میکنیم، هر کاری که خواستیم بکنیم و بعد روی تصویر بالا کلیک میکنیم که متن بیفته پشت. برای قسمت دوم به قسمت تکست میریم، کلمه ها رو یکی یکی مینویسیم، یکی یکی روی هر کدوم کلیک میکنیم، روی ترکینگ میزنیم و از این قسمت بعد وسط صورت تنظیم بشه. من روی بینی همه رو گذاشتم و یکی یکی اینجوری به این صورت تنظیم میکنیم. به همین راحتی ویدیوی ما آماده است.